تصنیف بهار دلنشین با صدای ماندگار غلام حسین بنان و شعر بیژن ترقی و آهنگسازی روح الله خالقی که در دستگاه همایون مایه بیات اصفهان ساخته و اجرا شده، اولین بار توی گلهای رنگارنگ پخش رادیویی شماره 224 اون پخش شده بود. امروز میخوام اونو برای شما به صورت آزاد اجرا بکنم و باز هم مثل روزهای قبل که فکر کنم تکراری بشه خدمتتون عرض میکنم اگر کاستی و قصوری هست، چون به هر حال در ابتدایی ترین شرایط بدون هیچ گونه کار تخصصی یا ادیت تمرین دارم انجام میدم اینها را و فقط صرفا برای این هستش که روی صفحه خودم میذارم که ماندگار بمونه. به هر حال این رو برایشون به صورت آزاد اجرا میکنم. تا بهار دلنشین آمده سوی چمن، ای بهار آرزو بر سرم سایه فکن، چون نسیم نوبهار بر آشیانم کن گذر، تا که گل بار شوند کلبه ویران من، تا بهار زندگی آمد بیارام جان، تا نسیم از روی گام آمد بیاد دامن کشان، چون سپندم از سر آتش نشان بنشیندمی، چون سرشم در کنار بنشین نشان سوز نهان، تا بهار دلنشین آمده سوی چمن، ای بهار آرزو بر سرم سایه فکن، چون نسیم نوبهار